سلام، روزتون بخیر. امروز میخوایم سناریوی نزدیک شدن ماه به زمین رو انجام بدیم، ببینیم تا چه حدی ماه میتونه به نزدیک بشه به زمین بدون اینکه برخوردی انجام بشه. برای این کار من اول میام یه ماه توی این شبیه سازم اضافه میکنم به زمین. ویدیو رو متوقف میکنم، ماه رو انتخاب میکنم و فاصله حدودی ماه تا زمین حدود 400,000 کیلومتر اگر باشه تقریبا یه همچین شعاعی میشه مثلا. خب تو حالت نرمال، تو فاصله عادیش من میزنم که اینجا مدار گردشش هم ببینم. میبینیم که ماه داره دور زمین میچرخه و این حرکت عادیش. خب من اینجا کم کم شروع میکنم به کاهش فاصله ماه تا زمین. این اگر کیلومتر باشه واحدش حدود 360,000 کیلومتره. من اینو کم کم کوچیکش میکنم، میبینید که مدار گردشش داره کوچیک میشه. مثلا تو ماکسیموم تقریبا 200,000 کیلومتر اینو میذارم. ببینیم حالا وضعیت ماه چی جوری میشه. به ماه هم نزدیک میشم که اگر تغییری روش اتفاق افتاد بتونم ببینم. خیلی گرافیک جدیدمون متفاوته، یعنی جزئیات شما رو ماه یا رو زمین میتونیم ببینیم. رو ویدیوهای قبلیمون انقدر گرافیک بالا نبود. خب امیدوارم صحنه‌های خیلی قشنگتری بتونیم ببینیم. خب ماه داره تا به چه فاصله رسیده از زمین؟ تا 87,000 کیلومتر تقریبا به زمین نزدیک شده. اتفاق خاصی روش رخ نمیده و من کم کم این فاصله رو باز کمتر میکنم، ببینم تا کجا میتونه به سلامت از کنار زمین عبور کنه. خب من این مدار رو کوچیکترش میکنم، باز فاصله خیلی کمتر شد. ماکسیمومش مثلا تا 100,000 کیلومتر میایم، ولی مینیمومش خب خیلی نزدیکتره. یعنی این به صورت متقارن میبینیم که فاصلهش کاهش پیدا نکرد. الان مثلا این تا 28,000 کیلومتر 27,000 کیلومتر داره به زمین نزدیک میشه. ببینیم تا چقدر نزدیک بشه به زمین اتفاقی براش نمیفته. اینجا به 20,000 کیلومتر هم رسید. آیا ببینیم اتفاقی براش میفته؟ 17,000 کیلومتر. خب همینجا که تو مینیمومه من میتونم باز فاصله رو کاهش بدم. الان کمترین فاصله رو تا زمین داره. من میتونم مدارش رو اینجا کوچیکتر کنم یه ذره. فاصله فعلیش رو تا زمین به 10,000 کیلومتر میرسونم. ببینیم چه اتفاقی میفته. خب فاصلمون به حدود 10,000 تا رسید. من نزدیک میشم به ماه، ببینم آیا اتفاقی میفته. خب هنوز که نه، تا 10,000 تا پس تونستیم نزدیک بشیم. البته اتفاق که قطعا رو سطح زمین ما اگر دقیق باشه شبیه سازیمون احتمالاً ارتفاع آبها و اینجور داستانه، یعنی به خاطر جزر و مد و این داستانا ما تغییرات خواهیم داشت و یه مقدار شرایط زندگی رو بدتر خواهد کرد برای انسان ها حداقل. ولی خب بحث برای انسان ها نیست. پارامتری روی زمین که حیات رو تهدید بکنه تا اینجا اتفاق نیفتاده و این جزر و مدها خب تأثیر میره رو زندگی انسان ها. من استارت میکنم مجددا. خب این به فاصله 15,000 کیلومتر الان دوباره یه ذره دور شد. مدارش رو ببینیم. پس فعلا اوکی شرایط. یه ذره باز من مدارش رو کوچیکتر میکنم، ببینیم تا کجا میرسه. الان ماکسیموم رو مثلا 15,000 کیلومتر. سرعت شبیه سازی رو بیشتر میکنم.
نورمونم میزنم بیاد که ببینیم. خب ماه داره میره الان، یواش یواش فاصلش تا زمین خیلی کم میشه. فاصلش داره بره 11,000 10,000 9,000، خیلی کاهش داره پیدا میکنه. احتمال داره که یه سری ذرات سطحیش الان کنده بشن و به خاطر گرانش زمین متلاشی بشه. الان تا 7,000 کیلومتر هم به زمین نزدیک شد، هنوز اتفاقی نیفتاده. 6,000 5,000 کیلومتر، ببینیم تا کجا میتونه بهش نزدیک بشه و سالم بمونه. خب تا 5,000 کیلومتر هم اومد. 4,000 کیلومتر احتمال داره دیگه ذراتی ازش کنده بشه. آها میبینیم ماه داره یه قسمت‌هایی سرخ میشه. آره یک تیکه های از ماه داره جدا میشه که به سمت زمین خواهند اومد. صحنه قشنگی. فاصله 3,000 کیلومتر، پس تا ما 3,000 کیلومتر اومدیم اتفاقی برای ماه نیفتاد و تو این ارتفاع کم کم ماه داره متلاشی میشه و ذراتش به سمت زمین میاد. به سمت زمین میاد. من یه ذره شبیه سازی رو سریعتر میکنم. خود ماه عبور کرد ولی یه مقدار زیادی جرم از دست داد. من باز فاصله رو برای دور بعد نزدیکتر میکنم. الان تا 6,000 کیلومتر این فاصله رو رسوندیم. میبینیم دور بعدی و این صحنه های قشنگی که داره این ذرات ماه با زمین برخورد میکنه و دور بعدی احتمالا برخوردش با زمینه. میبینیم داره کم میشه فاصله. 3,000 کیلومتر، 2,000 کیلومتر. میره برخورد کنه دیگه، یعنی میره با زمین کاملا برخورد کنه. آره دیگه داره سقوط میکنه اولا رو زمین، به سرعت داره ارتفاع کم میشه و برخورد کرد. خب موج این برخورد میبینیم کل زمین رو داره میگیره. وضعیت سطح زمین، دما تا 5,000 درجه بالا رفته. خب گراف های زمین هم بخوام این ور ببینیم، این دمای سطح خیلی بالا رفته. حالا اصلا ببینیم اصلا زمین میمونه یا نه. اینم وضعیت پارامترهای زمینه. دمای متوسط 1400 درجه، قطعا موجود زنده ای نخواهد موند. شبیه سازی با سرعت بالاتر و میبینیم که خب زمین داره کم کم سرد میشه، ولی خب یه مقدارم افزایش جرم داشته، حیات رو قطعا از دست داده تو این لحظات، ولی خب داره برمیگره وضعیت عادی، یعنی اینکه باعث فروپاشی زمین نشده این قضیه. خب ممنونم، روزتون بخیر، خسته نباشید، تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.